برگزاری نشست شورای امنیت سازمان ملل متحد در مورد افغانستان. در این نشست روی ادامه کمک های انکشافی و بشری، مبارزه با هراس افغانی و حل چالش های موجود تاکید شده است. ما از طالبان انتظار داریم که سیاست های داخلی و خارجی سالم و فراگیر را دنبال کنند. تاکید ایالات متحده بر مبارزه با گروه های تروریستی در افغانستان. جو بایدن گفته است که با تعقیب تروریستان که به دنبال آسیب رساندن به آمریکا هستند ادامه می دهد. ما اکنون فشار خود را در برابر تهدیدات تروریستی بدون اینکه هزاران سرباز را در افغانستان در معرض آسیب قرار دهیم حفظ میکنیم. و نگرانی ها از بدتر شدن اوضاع حقوق بشری در کشور. اوضاع حقوق بشری در افغانستان غم انگیز است. زنان احساس میکنند که در زندان افتادند. سلام، من قاسم عادلزاده هستم. شما بیننده مهمترین رویدادهای هفته از راه فردا هستید. ادامه برنامه. شورای امنیت سازمان ملل متحد در جریان هفته روان نشست را به منظور بررسی وضعیت اقتصادی و بشری افغانستان برگزار کرد. در این نشست مارتین گریفیتس، معاون سازمان ملل در امور هماهنگی کمک‌های بشری، از وضعیت اقتصادی و بشری افغانستان ابراز نگرانی کرده و از کشورها خواست که کمک‌های انکشافیشان را به افغانستان از سر گرفته به مردم این کشور کمک کند. سرپرست یونما نیز گفته است که یونما در تعامل با مقامات حاکم، تسهیل تعامل آنها با رهبران جامعه، گروه‌های مذهبی، زنان و جامعه مدنی به هدف ترویج حکومت فراگیر و مشارکتی و ارتقای حقوق و آزادی‌ها ادامه می‌دهد. فقر عمیق‌تر می‌شود، جمعیت در حال افزایش است، مقام‌های حکومت فعلی بودجه برای آینده خود ندارند. برای ما واضح شده است تا بخشی از نیازهای انکشافی از سر گرفته شود. ثبات آینده افغانستان بر تأمین نیازهای مردم افغانستان، حفظ حقوق آنها و انعکاس تنوع کشور در تمام ساختارهای حکومتی استوار است. در این نشست نصر احمد فایق، سرپرست نمایندگی افغانستان در سازمان ملل، با اشاره به چالش‌های موجود افغانستان، خواستار نقش قویتر و مشارکت بیشتر سازمان ملل متحد فراتر از کمک‌های بشردوستانه در افغانستان شده است. او همچنان تاکید داشته که برای حل چالش‌ها در افغانستان باید نشست با پادرمیانی سازمان ملل میان همه طرف‌ها شکل گیرد تا همه طرف‌ها روی مسائل اساسی به توافق برسند. معاون نماینده سازمان ملل در افغانستان همچنان در گفتگو با رسانه‌ها از وضعیت اقتصادی و بشری مردم افغانستان ابراز نگرانی کرده و گفته است که در حال حاضر نزدیک به 20 میلیون تن در افغانستان به کمک‌های بشردوستانه نیاز دارند و حدود 25 میلیون تن از فقر رنج می‌برند. برای پایان دادن به بنبست و رسیدن به توافق روی مسائل اساسی میان همدیگر، می‌خواهم که به نمایندگی از افغان‌ها پیشنهاد ایجاد یک بحث ملی را کنم تا یک سیستم همشمول و جامع ایجاد شود. من تأکید می‌کنم که به شمول متخصصین و زنان و افراد با اعتبار، ایجاد یک سیستم همشمول، پاسخگو و استوار به اراده مردم و ایجاد یک ساختار کارا می‌تواند راه را برای حاکمیت قانون هموار کند. افغان‌ها چندین سال است که شاهد جنگ و درگیری بودند. مردم پسنداز ندارند، وضعیت بانکی بسیار بحرانی است و در 4 سال گذشته 2 سال متوالی خشکسالی رخ داده است. مردم مجبور به فروش اعضای بدن خود شده است. نمایندگان کشورهای آمریکا، چین و روسیه نیز در نشست صحبت کردند و در مورد حل چالش‌های موجود در افغانستان و ادامه کمک‌های اقتصادی و انکشافی بر این کشور تاکید کردند. ما از طالبان انتظار داریم که سیاست‌های داخلی و خارجی سالم و فراگیر را دنبال کنند، فعالانه از معیشت مردم محافظت و قاطعانه با تروریسم مبارزه کنند. در نهایت مردم افغانستان که همکاران آمریکایی ما بارها به ما گفتند که برای حراست آنان در آنجا هستند، آنها را به حال و سرنوشت خود رها کردند. هیچ یک از کشورهای جهان که در مورد مهار تروریسم در افغانستان جدی هستند، از دسترسی فوری و بدون قید و شرط طالبان به میلیاردها دلار دارایی متعلق به مردم افغانستان حمایت نمی کند.
نشست شورای امنیت سازمان ملل در مورد بحران موجود در افغانستان زمانی برگزار گردید که کشورهای منطقه و جهان پیشتر از این نیز چندین نشست را در مورد وضعیت موجود آمده در افغانستان برگزار کرده بود. هرچند دیدگاه کشورهای منطقه و جهان نسبت به وضعیت موجود در افغانستان از همدیگر متمایز است، زیرا نگرانی های امنیتی و تهدیداتی را که کشورهای حوزه شمال افغانستان و آسیای مرکزی از ناحیه افغانستان دارد، سایر کشورها به این تناسب آسیب پذیری ندارد. اما نکته مهم این است که همه نشست ها هیچ برایند ملموس را برای افغانستان در پی نداشته است. اینکه چرا نشست های نهادهای بین المللی و بازیگران جهانی نتوانسته است معضل موجود در افغانستان را حل کند، پرسش اساسی است که دو مورد قابل تذکر است. اول اینکه جامعه جهانی و بخشی از نهادهای معتبر بین المللی که در بحث افغانستان مؤثر بودند، بنا به دلایل مختلف علاقه چندانی به مسئله افغانستان ندارد. این عدم تمایل می تواند ناشی از برنامه بدیل و سناریوی بدیل توأم با ناامنسازی منطقه و افغانستان باشد، یا اینکه ممکن است هزینه های گذشته این بازیگران ثمری را در پی نداشته و اکنون تمایل چندانی به بحث افغانستان نشان نمی دهد. نکته دوم این است که نگاه بازیگران سیاست داخلی با نگریش بدوی فرصت های ایجاد تعامل سازنده را می گیرد. نگاه رادیکال به سیاست و تفکر اسلام سیاسی رادیکال با مسدود ماندن مکاتب بر روی دختران و عدم تعامل سازنده با کشورهای جهان در واقع تعارض آشکار ارزش‌های جهانی را حکایت می‌کند. با این وجود سیاست‌گذاری در افغانستان و دستگاه سیاست خارجی خود به یک تهدید امنیتی برای بازیگران و نهادهای جهانی تبدیل می‌شود. بنابراین در این صورت اگر بخواهیم نگاه بازیگران منطقه‌ای و جهانی را نسبت به افغانستان تغییر دهیم، لازم است که سیاست‌های منعطف را در پیش گرفته و از ارزش‌های حقوق بشری حمایت کنیم و همچنان خود را برای یک تعامل سازنده عیار سازیم تا زمینه برای کسب مشروعیت ملی و جهانی فراهم گردد. بدون شک استفاده از نشست‌ها و فرصت‌های موجود بین المللی بستگی به مؤلفه‌های قدرت ملی، سیاست‌گذاری دقیق داخلی، انسجام ساختارهای سیاسی و کنشگری فعال در عرصه بین المللی دارد. عدم مشروعیت داخلی، عدم مشروعیت بین المللی زمینه‌های موجود و فرصت‌های موجود را از افغانستان می‌گیرد. امارت اسلامی با انسجام درونی و ساختاری و با کسب مشروعیت داخلی می‌تواند قدرت چالشگری بیشتری پیدا کند. از سوی هم تعامل با جهان به اصل و رویکرد نیازمند است. ایجاد فهم مشترک، تهدید مشترک و منافع مشترک، این سه اصل عامل اصلی برای تعامل با جهان می تواند باشد. در جریان هفته روان جو بایدن رئیس جمهور آمریکا گفته است که آمریکا بدون حضور نظامی در افغانستان فشار خود را در برابر تهدیدات تروریستی حفظ می کند. او با اشاره به کشته شدن رهبر القاعده در افغانستان تاکید کرده است که دولتش با تعقیب تروریستانی که به دنبال آسیب رساندن به آمریکا هستند در هر کجایی که باشند ادامه می‌دهند. رئیس جمهوری آمریکا این اظهارات را در حال بیان می‌کند که هواپیماهای بدون سرنشین این کشور نیز گاه گاهی در فضای افغانستان به پروازهای خود ادامه می‌دهد و چندی پیش ایمن از ظواهری رهبر القاعده را در کابل هدف قرار داد. ماه گذشته در کابل رهبر القاعده را از بین بردیم. ما اکنون فشار خود را در برابر تهدیدات تروریستی بدون اینکه هزاران سرباز را در افغانستان در معرض آسیب قرار دهیم حفظ میکنیم. دولت من با تعقیب تروریست هایی که به دنبال آسیب رساندن به ایالات متحده هستند در هر کجا که باشند ادامه خواهد داد. امارت اسلامی اما این اقدام آمریکا را تجاوز به حریم هوایی افغانستان می‌داند. وزارت دفاع امارت اسلامی این عمل را سوی آمریکا تجاوز مستقیم به حریم هوایی افغانستان دانسته و گفته که تلاش‌ها برای جلوگیری آن جریان دارد. همچنان مسئولان این وزارت درگیری‌های اخیر مرزی با برخی از کشورهای همسایه را مشکلات حکومت گذشته عنوان کرده و افزوده که سعی می‌کند تا این مشکلات را از راه دیپلماتیک حل کند. نبی پلوټ اړو تکو ګرځیدل چې کله کله کې دقیق داد از د امریکایانو تکی دي لا هم زموږ په ځابه باندې ګرځي دا موضوعات امریکایان سره په لوړ ساتم تر بحث لاندې نیول سوي دي دوی سره د لیدو کتو په احترام کې هم او انتقادونه هم سوي او موږ دوی دا تجاوز بولو چې لا هم تجاوز ته دوام ورکړي زموږ په فضا باندې دوی تیری کوي دا باید متوقف سی او غستون دي سله دي نه هي نه دي کوم تشويشونه دي غدي اسلامي امارات سره شریک سي سي موږ په مزکه کې دي اطمینان رامنځته کوو ډاډ ورکو د دې مورد معلوم ده چې امریکایانو سره په دې مورد بحث سره بوخت یو درون تیارې چې اوس د افغانستان پر فضا باندې ګرځي دا اوس هم د امریکایانو ښکارا تجاوز دی پر افغانستان باندې د افغانستان پر فضا باندې او موږ ډیره هڅه کړې ده د دې په مجالسو کې
زمور د خارجه وزارت او یا د نورو ډیپلوماټیکو لارو موږ کوشش کړی دی چې دوی ته دا خبره ورسو او اعتراض وړاندې کو. چون مجاهد صاحب هم ذبیح الله مجاهد صاحب په دې اړه خپل ږغ پورته کړی دی و این مشکلاتی بوده که از قبل وجود داشته به مرور زمان انشاءالله العزیز قسمی که در ساحات مرزی ما و شما داریم چیزی که از حکومت های قبلی به ارث گذاشته شده ای جنجال و اونا چیزی بی‌پروا بودند در رابطه به حفاظت از امو قلمرو و مرزها. باز مجاهدین امارت اسلامی حساس هستند در ارتباط، یکم وقت به اساس یکم سوی تفاهم و مشکلاتی رخ میده و به اسرع وقت انشاءالله به اون مشکلات رسیدگی شده و کوشش میشه که انشاءالله او به صفر برسه. رینا امیری نماینده ویژه آمریکا برای زنان و حقوق بشر در افغانستان وضعیت حقوق بشری در این کشور را غم‌انگیز و نگران کننده خوانده است. وی از کشورهای اسلامی خواسته است تا برای رعایت حقوق بشر با ویژه حقوق زنان در افغانستان صدا بلند کنند. خانم امیری از امارت اسلامی خواسته تا به تعهداتشان عمل نموده و به حقوق مردم افغانستان احترام بگذارند. شماری از فعالان حقوق زن نیز از امارت اسلامی خواسته تا برای رعایت حقوق بشری به خصوص حقوق زنان و دختران بیشتر توجه کنند. اوضاع حقوق بشری در افغانستان غم‌انگیز است. زنان احساس می‌کنند که در زندان افتادند. آنها هر گونه امیدی را از دست دادند. ما نباید این تمایز را قائل شویم که حقوق بشر یک مفهوم غربی برای تحصیل کردگان است. اسلام دینی است که بسیار با حقوق بشر و حقوق زنان همسو است. دختران و زنان باید از حق تحصیل، حق کار و حق مشارکت عمومی برخوردار باشند. این فقط آمریکا نیست که تحریم‌ها را علیه طالبان اعمال می‌کند. سازمان ملل نیز تحریم‌هایی را اعمال کرده است. این تحریم‌ها ناشی از اقدامات و تصمیم‌های خود طالبان است. تصمیماتی که افغانستان را به سوی یک دولت فراگیرتر سوق نمی‌دهد که در نهایت به صلح پایدار منجر شود. بدبختان زنان افغانستان به عنوان اقشار آسیب پذیر همواره اولین قربانی تحولات منفی در کشور مثل افغانستان بودند، طوری که امروز هم از ابتدایی ترین حقوقشان که تعلیم، تحصیل، کار و گشت و گذار آزادانه در کشور خودشان هست، بدبختان محروم هستند که به شدت نگران کننده است. امیدوار هستیم اصلاحاتی که مد نظر از در مقطع تعلیمات متوسطه و لیسه هر چیز زودتر به اتمام رسیده و به این نگرانی ملت نقطه پایان گذاشته شود. از سوی دیگر دیدبان حقوق بشر گفته که وضعیت بشری در افغانستان دوباره در حال بدتر شدن است و اگر برای حل این معضل به زودی رسیدگی نگردد، احتمال دارد که مردم افغانستان در زمستان پیشرو با این بحران مقابله نتوانند. بر بنیاد گزارش های دیدبان حقوق بشر، در حال حاضر 20 میلیون تن در افغانستان در وضعیت اضطراری غذایی قرار دارند. در همین حال شهروندان نیز میگویند که با گذشت یک سال از حاکمیت امارت اسلامی، برنامه های مؤثر برای بهبود زندگی مردم روی دست گرفته نشده است. ما باید آگاه باشیم که زمستان دیگر به زودی در افغانستان آغاز می شود. کسانی که از بحران پارسال نجات یافتند، اگر تغییری در زندگیشان رونما نگردد، شاید امسال نتوانند با بحران مقابله کنند. مهم نیست که کمک های بشری به کدام اندازه سخاوتمندانه است، اما اقتصاد هیچ کشوری نباید به کمک ها متکی باشد. به همه ما آشکار و معلوم است که بسیار بیکاری به اوج خود رسیده، جوان ها زیادترش بیکار است و طبقه اوناس هم بیخی که از صحنه برطرف شدن و جوان ها و کسایی که قبلا وظیفه داشتن در دولت فعلا بیکار هستند و در بیکاری به سر میبرند و فقر هم به اوج خود رسیده. یعنی پاکت سه ما آورده 150 رو با این 160 رو میگه کس نمیخره، یعنی دیگه چی رقم ما پوره کنیم؟ یعنی بند خدا آورده، یعنی چی را رو میره 170 آورده 180 رو میگه کس نمیخره. در ادامه تاکیدات قبلی مبنی بر راه حل برای عبور از بحران کنونی افغانستان، لازم است بار دیگر تاکید شود که یگانه راهی که میتواند مشکلات و چالش های کنونی را به صورت نسبی حل کند و افغانستان را برای رسیدن به ثبات نزدیکتر سازد، نشان دادن چراغ سبز به خواست جهان و مردم افغانستان است که همانا تشکیل حکومت فراگیر و رعایت حقوق بشر در کشور میباشد. شک نیست که یکی از دلایل تمامی نابسامانی ها در افغانستان عدم شکل گیری حکومت فراگیر
تغییر و عدم مشروعیت ملی و بین المللی است که امروز در کشور جریان دارد. مطمئنا تا زمانی که این مشکل حل نگردد و امارت اسلامی در برابر این خواست اساسی از خود انعطاف نشان ندهد، مشکلات همچنان پابرجا خواهد ماند و وضعیت با گذشت زمان بدتر خواهد شد. بنابراین با توجه به وخیم شدن وضعیت جاری، ضرورت است که حکومت فعلی به خواست مردم تن داده و کشور را از بحران امنیتی و اقتصادی نجات دهد. بینندگان عزیز، این بود برنامه این هفته که تقدیمتان شد. تا برنامه بعدی شما را به خداوند یکتا می سپاریم. وقتتان خوش. خدا نگهدار.